مبارک ای برادر عید قربان، خدا رزق تو را سازد فراوان. همه روزو حیاتت عید باشد، همیشه شاد باشی بین یاران. در این روز فرخنده از درگاه خداوند متعال برایتان خانه آبادی، سربلندی، خوشحالی زندگی را تمنا دارم که این عید سعید به خاندان هر یکی شمایان فیض و برکت، بخت و اقبال بلند را ارزانی دارد. صد مهر و وفا میان یاران باشد، صد مهر و وفا میان یاران باشد، دوستان مرا خدا نگهبان باشد. عید سعید به هر یکی شمایان مبارک باشد عزیزان.